سلامی دوباره با من ناصر احمدزاده طراح نقاش و مجسمه ساز همراه باشید با ادامه این سری آموزش های آمادگی برای کنکور عملی هنر. توی این ویدیو دیگه میخوام کار رو به پایان برسونم. کار رو دیگه باید جمع بکنم. تصور اینه که شما انتظارم اینه که شما تمرینات قبلی رو ویدیوهای قبلی رو دیده باشید و تمرین کرده باشید، توی همین فضای کانال من به صورت آنلاین دیده باشید و الان آمادگی کافی رو داشته باشید برای دیدن این ویدیو. دوستان نظراتتون رو برام کامنت کنید، حتما میخونم و پاسخ میدم. همچنین لایک بکنید و اگر ایده ای نظری داشتید با من در میان بگذارید. خب من دقیقا میخوام توی این ویدیو یک مقدار با شتاب کار بکنم و این رو به نوعی میخوام همزاد پنداری بکنم با شمایی که سر جلسه کنکور دقایق آخری هستید، ساعت رو نگاه میکنید و میخواید توی کمترین زمان باقی مانده بیشترین تأثیرات رو روی کارتون اعمال بکنید. ببینید توی این زمان کم سرعتتون، حرکات دستتون، کار کردن روی تمام قسمت ها رو فراموش نکنید. پهنای مداد میتونه خطای عریضی رو به شما بده و این خطا سرعت شما رو هم بالا میبره و یک بافت یک دست خوبی رو ایجاد میکنه توی کار. این چرخش رنگ رو دقت کنید. مثلا از این لباس وارد این چارپایا نیمکت شده، وارد این قالی کف شده، این حرکت، و حالا این آبی که توی این شلوار هست، توی اینجا هم هست، توی این قسمت هم هست. این چینجورکای تخت رو ببینید، این گردش ها. همچنین این بنفش رو ببینید، توی این شال هست، توی دست ها هست، توی این لباس هم هست. میتونه این پشت توی یک مثلا گلدانی یک شیئی هم باشه و نه مجرد فقط توی همونجا، بلکه یک مقدار هم این رو ترکیب میکنیم با رنگ های اطراف. ببینید شاید به چشم نیاد اینها، ولی توی ترکیب رنگی که ایجاد میکنه فضا رو مهیا میکنه برای وجود این شی اونجا. تنها الان فقط این یک رنگ رو داره، حتما نیاز داره به رنگ های دیگه‌ای که توی این فضا هست تا این رنگ ها این شی رو سر جای خودشون قرار بده. بافتی رو مثل بافت شیشه برق زدن ایجاد میکنم و باز توی فضا بیشتر کار میکنم و تضادها، کنتراست ها رو دقت بکنید. من اینجا الان این تون آبی رو، این رنگ آبی رو اینجا لازم داشتم، ولی نزدیک دستاش مثلا نزدم این قسمت به خاطر اینکه خود دسته بیشتر خودش رو نشون بده، اینجا وجود داشته باشه. اینجا خالی بود، تعمداً تیرش کردم. خیلی قرار نیست منطقی باشه که این چه چیزیه، این چه چیز خاصیه. شبیه میتونه دراور باشه، شبیه کمد خاصی باشه. اینها که روی دیوارن شبیه قاب عکس میتونن باشن، یه اشاره‌ای به یک عکس، چیز تصویری میتونید داشته باشید. شبیه به هر حال خیلی چیزها میتونن باشن اینها، ولی فقط خالی نباشه. یعنی یک دیوار خشک و بیروح نباشه، خودش بیانگر میتونه اشیاء وجود در فضاهای داخلی باشه.
خب الان میتونم قسمت هایی رو باز دوباره تأکیدی بیشتر بکنم. سبز رو به این قسمت ها میارم همراه با این تأکید هایی که قراره بکنم. ببینید باز سبز اینجاها، باز توی قالی تکه هایی از رنگ سبز میتونه باشه. این گردش رنگ فوق‌العاده میتونه به شما کمک بکنه. حتما رنگاتون محدود باشه. یک انبوهی از رنگ رو، جعبه رنگ بزرگی رو با خودتون نبرید. سر جلسه فکر کنید هر کسی جعبه رنگ بزرگتر باشه، امتیاز بیشتری داره براش، اینو میتونه کار بهتری تحویل بده. به هیچ عنوان اینطور نیست، به هیچ عنوان سرتون شلوغ نکنید. شما تو زمان کمی که دارید و به هر حال استرس حاکم بر فضا، اگر بتونید 10 تا رنگ رو مدیریت بکنید شاهکار کردید. کمترین میزان رنگ رو با خودتون ببرید. از همین الان فقط با اون رنگ ها تمرین بکنید تا اینکه چشم بسته هم بتونید رنگ درست مورد نظرتون رو انتخاب کنید و دیگه توی اون شلوغی و استرس و فضای سنگین شما سردرگم نشید. البته نمیخوام بترسونمتون، همچین چیزی هم نیست. فکر کنید دارید برای خودتون کار میکنید، داشته هاتون رو کار بکنید، ولی در حال داشته هاتون رو باید غنی بکنید. یک مقدار هم از رنگ‌های گرم خاکستری مثل همین قهوه‌ای میتونید در بک‌گراند، ولی باز با خلوص کمتر و آرومتر میتونید داشته باشید، استفاده بکنید، باز به دلیل ایجاد هارمونی. بسیار هم خوب. این کار دیگه میتونیم بگیم که به پایان پذیرفت و فکر کنید دیگه تایم‌های آخر جلسه است. با تمرکز زیاد و با آرامش خیال کل کار رو یه جمع‌بندی بکنید و یک مدیریت نهایی و دیگر تمام. 2 نفر در یک فضای داخلی مشغول یک بحث معلومه که جدیه. فضای داخلی واقعی و لباس ایرانی و چیزی که معمول هست. بسیار خوب. این کار رو من به پایان میبرم. امیدوارم که بهترین استفاده رو از این ویدیو و این سری ویدیوها ببرید. لایک و کامنت یادتون نره. توی همین فضای یوتیوب ببینید. موفق باشید. بدرود.